آقای ناظم بالاخره موفق می شود که صاحب چشمهایش را پیدا کند. این خانم که در حدود 40 سالش است، روز 7 دی ماه که سالگرد فوت استاد می باشد، برای دیدن تابلوهای استاد به موزه آمده. اگرچه ناظم خیلی مطمئن نیست که او 100% صاحب چشمانش می باشد، اما هر قدر که به جلو می رویم او بیشتر و بیشتر مطمئن می شود که خودش است و او همان صاحب چشمهایش است. در این حال از شخصیت او خیلی خوشش نیامده. غرور، تکبر و خودخواهی از سرتاپای آن زن می ریزد و تنها چیزی که به مخیله ناظم خطور کرده آن است که استاد از دست او چه ها که نکشیده. در برابر اصرار زن تسلیم می شود و با اینکه موزه را تعطیل کرده بود آن روز، اما حاضر می شود که به خاطر او استثناءً همراهیش کند و موزه را ببیند. اما فکری به مخیلش خطور می کند و قبل از اینکه با یکدیگر به بازدید تابلوها بروند، او به بهانه اینکه می‌خواهد از نبودن شاگردان در دبیرستان مطمئن شود، بیرون می‌رود، فراش را به خانه می‌فرستد و تابلوی چشمهایش را از سالن برداشته و میبرد در انبار میگذارد. میخواهد ببیند که واکنش فرنگیس وقتی متوجه میشود که تابلوی چشمهایش نیست چه واکنشی نشان میدهد. واکنش فرنگیس برای ناظم خیلی جالب است، چون مطمئن خواهد شد که خودش است. بخش 6 کتاب چشمهایش. فرنگیس از سمت راست شروع کرد به تماشای تابلوهای نقاشی استاد. من در وسط سالن ایستاده بودم و او به هر طرف که میرفت میچرخیدم و میپاییدمش. مقابل بعضی از تابلوها کمی مکث میکرد. بعضی ها را ندیده میگرفت و از کنارشان با بی‌اعتنایی عبور میکرد. تردیدی نبود که این زن یک تماشا کننده عادی نمیتوانست باشد. خود را هنرمند هم نمیخواست جلوه دهد. از خود میپرسیدم برای چه به اینجا آمده؟ این چه هوسی است؟ من همیشه او را از پشت سر میدیدم. به هر طرفی که او میچرخید من هم میچرخیدم. دیگر نمیخواستم به چشمهایش نگاه کنم. از نگاهش هم میترسیدم هم پرهیز میکردم. میخواستم از پشت حرکات او را بدون اینکه تحت تأثیر چشمهای افسونگرش و زیبایی صورتش بشوم تحت نظر بگیرم. هنرمند و خبره به نظر نمی آمد، اما مانند آدم‌های کنجکاو هم که هنگام تماشا بهتشان میزند و دهانشان باز میماند نبود. از کنار بعضی تابلوها تندتر رد میشد. گاهی مکث میکرد. ناگهان چندین قدم تند برمیداشت و پرده دیگری را زیر نظر میگرفت. گویی تمام تابلوها را میشناخت و در هر یک از آنها چیزی که دوست داشتنی بود را میافت. از وقتی که وارد دفتر شده بود، این نخستین بار بود که زبانش بند آمده بود و دیگر صحبت نمی‌کرد.
هنر استاد بر او تسلط یافته بود و یا شاید هم خاطرات گذشته او را ساکت کرده، یا شاید هم هر دو. من مانند فرماندهی که نقشه ای را طرح و یا اجرا کرده و هر آن منتظر خبر پیروزیش است در اضطراب بودم. دلم میتپید، اما به کامیابی نقشه‌ام اطمینان داشتم. غیظم گرفته بود. بی خودی با خودم حرف میزدم. به خودم میگفتم به من بی‌اعتنایی میکنی؟ به من محل نمیگذاری؟ 5 دقیقه حاضر نیستی واسه من صبر کنی؟ برای من آسمان ریسمان میبافی؟ با آدمی که در زندگی از هیچ کس توقعی نداشته و به همین جهت زبانش درازه است، با آدمی که دیوانه استاده است اینجوری رفتار میکنی؟ با آدمی که شبها خواب چشمهای تو را دیده، با من، با کسی که از همان نگاه اول ادا و اطوار تو را دریافت و فهمید با چه کسی سر و کار دارد، اینجوری رفتار میکنی؟ حالا ببینیم که کی شیرین زبانی میکند. حالا ببینیم که کی به حرف میافتی، حرفای واقعی، حرفای حقیقی. حالا ببینیم که کی خانوم به خواهش و تمنا میافتی. یقین داشته باش که افسون چشمات همان بار اول بود که مرا از پای درآورد، منو غافلگیر کرد. اما دیگه نمیتونی. البته مردیشون استاد را هم چشمان تو از پای درآورده، اما من نه. تو باید به میل و اراده من باشی. با خود مرتباً از این صحبت ها می کردم و او همچنان سرگرم نگاه به تابلوهای استاد. اطمینانم به کامیابی نقشه‌ام هر لحظه بیشتر. با وجود این یک ذره هم دودلی داشتم. دودلی داشت روح و جسمم را میخورد. مبادا این زن برای اینکه خودش را لو ندهد اسمی از تابلوی چشمایش نبرد. اگر این گونه میشد، آن وقت تمام حساب کتاب‌های من به هم میریخت. آن وقت من باخته بودم. نکند که این زن خودخواه برای پنهان کردن اسرار گذشته زندگیش به روی خودش نیاورد که پرده اصلی در تالار وجود ندارد. زن ناشناس داشت به جای خالی پرده مفقود نزدیک میشد. تشویش من هر آن بیشتر و بیشتر میشد. قلبم داشت از قفسه سینه‌ام در می آمد. در این حال مجبور بودم خودداری کنم و به روی خودم نیاورم. برای من موضوع این زن موضوع مرگ و زندگیم حالا شده بود. برای موفقیتم میبایستی عود به زانو در می آمد. اگر من نتوانم اسرار زندگی استاد را به مردم ایران حالی، دیگه چه فایده زندگی من داشته؟ اگر مردم ایران امروز که روز تلاش و کوشش است بفهمند که استاد چه سر ناترسی داشت و چگونه مبارزه میکرد، اگر امروز بتوانند درک کنند که نقاش بزرگ ایران در عین حال در امور کشور خود مستقیما دخالت میکرد و سرنوشت خود را با سرنوشت مردم کشورش گره زده بود، اینها باعث میشد که مردم بیشتر تشویق شوند، بیشتر قدر استاد ماکان را بدانند و بیشتر برای او ارزش و احترام قائل شوند. باید به هنرمندان گفت و فهماند که استاد نقاش را چرا تبعید کرده بودند. اگر کسی در آن دوران ستمگری که پدر با ترس و لرز با فرزندانش صحبت میکرد، اگر در آن دوران که ایستادگی دل شیر میخواست، مردم بفهمند که استاد ماکان که بوده، چه میکرده
و چگونه او دل شیر داشته، آن وقت من توانستم وظیفه‌ام را انجام دهم. اما دلهره من فقط به این دلیل نبود. خودخواهی من هم حالا دیگر بلای جانم شده بود. اصلاً آن وقت که در تالار موزه ایستاده بودم و زن ناشناس را با چشم میپاییدم، آنچه امروز به این روشنی و دقت میبینم گسسته و بیبند و بار در نظرم موج میزند. درسته، من در آن لحظه و در آن عصر در کمال خودخواهی بودم. بالاخره من تنها کسی بودم که می توانستم پرده از روی زندگی پرمشقت این استاد قهرمان بردارم. من تمام تابلوهای او را عمیقاً و دقیقاً مطالعه کرده بودم. تمام یادداشت‌های حواشی کتاب‌هایش را خوانده بودم. چه کسی به اندازه من در خصوص شناخت استاد ماکان خون دل خورده و زحمت؟ چقدر در زندگی خود کوشیدم که هنرمند شوم. بدبختانه وسیله نداشتم. با وجود استعداد برای من دیگر جز تجسم زندگی استاد هدفی نمانده و کلید این موفقیت حالا در دست این زن است. من حاضر بودم حتی در برابرش زانو بزنم، دامنش را بگیرم و از او بخواهم که تقاضای مرا اجابت کند و حرف بزند. زن به محلی که جای پرده چشمایش بود حالا نزدیک شده بود. نگاهی به آن انداخت و رد شد. 2 مرتبه برگشت. دستش را از کمرش برداشت، سرش را به عقب انداخت و ناگهان خشکش زد. با سرانگشتش گردی را که قاب تابلو باقی گذاشته بود لمس کرد. رو کرد به من. رنگش پریده بود. چشمهایش می درخشید. مثل اینکه میخواست بگوید دارید مرا فریب میدهید. چه نیرنگی میزنی؟ تابلو کجاست آقا جون؟ اما من به روی خودم نیاوردم. منتظر بودم که حرفی بزنم و شاید او هم منتظر بود که من حرفی بزنم. اما من سعی کردم خونسردی خودم را حفظ کنم. دستهایم را گرم می کردم و به شعله‌های کبود رنگ بخاری می نگریستم. این لحظه پرتگاه بود. او باید به حرف بیاید. آقای ناظم، مثل اینکه جای یک تابلو خالی است. بله خانم، ممکن است. بعد پرسید مگر تابلوهای استاد را از این تالار بیرون هم میبرند؟ پاسخ دادم و سعی کردم در پاسخم خونسردی خودم را حفظ کنم. گفتم بله خانم، گهگاهی کم میشوند، مشتری پیدا میشود، میفروشیم. با تعجب پرسید میفروشید؟ گفتم بله خانم، به هر حال برای درآمد و برای نگهداری و برای هزینه این تالار و این موزه بله میفروشیم بعضا تابلوهای ایشان را. پرسید آخه چطور ممکنه همچی کاری بکنید؟ معلوم بود که چنین انتظاری نداشت. اضطرابش به حدی بود که آنچه در صورتش پنهان بود نمایان شد. چهرهش غمزده به نظر آمد. منتها من خونسردیم را حفظ کردم و سعی کردم وانمود کنم که در نهایت بی‌اعتنایی هستم. بهش پاسخ دادم ای خانوم، همه چیز ممکن است. استاد خیلی بیش از این پرده نقاشی هایی که اینجا شما میبینید داشته. بیش از آنچه که شما الان ملاحظه میفرمایید. میبرن میخورن، کسی به کسی نیست تو این مملکت. بالاخره یه تابلو نقاشی از استاد ماکان کمتر یا بیشتر برای دولت فخیمه چه فرقی میکند؟ دولتی که مفلس است و آه در بساط ندارد.
بعد با لحنی جدی پرسید: این تابلویی که اینجا بوده را فروخته اید؟ باز سعی کردم خونسردیم را حفظ کنم و گفتم: شاید. ممکن هم هست که در یکی از کلاس ها باشد و یکی از شاگردان مدرسه دارد از روی آن کپی می کند. پرسید: هیچ یادتان هست که کدام پرده است؟ خودم را زدم باز به اون راه و گفتم: نه خانم، خاطرم نیست. مسلم بود که این زن برای خاطر پرده چشمهایش به حرف خواهد آمد. باز هم مدتی به تابلوها نگریست. از من رو برگرداند. از نو متوجه آثار استاد شد. در مقابل تابلویی که 2 متر و نیم طول و 1 متر و اندی عرض داشت ایستاد. این تابلو از کارهای عالی استاد بود. مرد خوشبنیه قوی هیکلی که لباس آراسته‌ای بر تن داشت در وسط تابلو دیده میشد. در مقابل آینه ایستاده و کلاه لبه‌دارش را با دست راست پایین می‌کشد. صورت بزرگ و پر از چین و چروکش در آینه پیداست. قریب سلس تابلو را پالتو او پوشانده، پالتویی بسیار خوش‌دوخت و شیک. کنار آینه روی میز کوچکی عصای کلفتی تکیه داده شده. سیگارش در زیر سیگاری دود می کند. طرف راست هیکل نحیف زنی 45 ساله دیده می شود که دارد از اتاق بیرون می رود. لباس بر تن آن زن گریه می کرد. قیافه زن موقر و دلنشین اما غم انگیز است. لچک سیاهی بر سر کرده و زیر گلو گره زده و روی لچک یک کلاه فرنگی زنانه از حصیر سیاه دیده می شود. منظره این زن با لچک و کلاه به حدی مضحک است که اگر آدم فقط این قسمت از تابلو را ببیند خنده‌اش می‌گیرد. مثل اینکه یک زن هرجایی می‌خواهد تقلید درآورد. اما در قیافه زن شوخی و تمسخر خوانده نمی‌شود. زن گویی از موم ساخته شده و چیزی نمانده که آب شود و وارود. زیر پرده روی چارچوب نوشته شده: جشن کشف حجاب. این را که آدم میخواند دیگر خنده‌اش نمیآید. کمی فکر میکند چه اهمیتی مرد برای این جشن قائل است. با کمال اطمینان دارد خود را برای کار مهمی آماده میکند. اما از قیافه زن وحشت و اضطراب هویداست. میداند که دارد خودش را مضحکه مردم میکند. چاره چیست؟ باید رفت. دستور داد همه باید در جشن کشف حجاب شرکت کنند. باید زنهای خودشان را همراه ببرند. مرد این امر را کاملا عادی می‌داند و بایستی انجام دهد. اگر کسی توقع دیگری دارد، اما بیچاره زن. مدتی فرانگیز در برابر این تابلو ایستاد. حد زدم که واقعا زن ناشناس به عمق فاجعه‌ای که در این پرده به زبان گویا بیان شده پی برده. داستان دردناکی را از این پرده حکایت می‌کنند. آخه اینطور که کشف حجاب نمی‌کنند. این زن باز هم چادر به سر خواهد کرد و اگر 1000 بار او را به مجالس کشف حجاب ببرند باز هم همان است که بوده. استادی و مهارت شگفت‌آوری در تجسم قیافه مرد که فقط در آینه دیده می شود به کار رفته. قیافه آرام است. هنوز صورت زن خود را با لباس تازه‌ای که به تن کرده، با لچک و کلاه فرنگی ندیده. زن خجالت می کشد. شرم دارد از اینکه با این رخت حتی خودش را به شوهرش نشان دهد. گویی دارد آن را میان چیز خارداری میکشند. گویی دارند شکنجهش میکنند و همکنون خراش تیرخایی را که بدن لختش را ریش ریش میکنند میچشد. اما باز منتظر درد شدیدتری است. فرانگیز پرسید: چرا این زن زیر کلاه فرنگی لچک بسته؟ گفتم: یادتان نیست؟ دستور داده شده بود که زنها حتما با کلاه فرنگی به مهمانی ها می بایستی بیایند.
این زن نمیتوانست موهای سفید خودش را به مرد نامحرم و به مردان نامحرم نشان بدهد. خوب نگاه کنید، از آن کلاغی های قدیمی است که به سرش بسته برای اینکه اقلا گردن و موهای سفیدش را بپوشاند. فرانگیز از کنار آن تابلو هم عبور کرد. چندین طرح از آقا رجب به دیوار نصب شده بود. من همه آنها را قاب کرده بودم. فرانگیز نگاهی به من انداخت. من پیش دستی کردم و گفتم خانم، این نوکر استاد بوده است. با لحن معناداری گفت عجب. این عجب نزدیک بود که اختیار را از کف من برباید. نزدیک بود بگویم توف به روی کسی که ادا در می آورد. خودداری کردم و به خود گفتم صبر کن، صبر کن. این نقاب از صورت تو خواهد افتاد. این نقاب را از صورتت می ربایم و بالاخره به حرف خواهی آمد. بلند گفتم بله خانم، این پرده ها هر کدام داستانی دارند. هر کدام شمه‌ای از افکار و احساسات و مرحله‌ای از زندگی استاد را حکایت می‌کنند. حیف که شما فقط همین امروز را وقت دارید و دیگر نمی‌توانید به دیدن این نمایشگاه بیایید. و الا من با کمال میل حاضر بودم که یکایک این تابلوها را برای شما توضیح دهم. پاسخ داد خیلی متشکر می‌شدم. بله همینطور است که می‌فرمایید. من فقط همین امروز در تهران هستم و فردا از تهران میروم. من مکرر در روزنامه‌ها شرح کارهای استاد را خوانده بودم، اما هیچ وقت فرصت نکرده بودم که آنها را ببینم. باز هم شروع کرد به ولنگاری و اگر جلویش را نمی گرفتم باز میخواست یک تاز میدان شود و باز میخواست دور بگیرد. دویدم توی حرفش و گفتم هیچ تا به حال کارهای استاد را ندیده بودید قبلا؟ سوال من برایش تازگی داشت، مخصوصاً که چون در سیلاب پرگویی افتاده بود. فرصت تفکر نداشت. چند لحظه ای مکث کرد. اما این زن قدرت عجیبی داشت و می توانست به تناسب وضعی که میخواست را ظاهر سازی کند و وانمود کند و قیافه‌اش را حتی تغییر دهد. اما همین یک لحظه سکوت، همین چینی که بر روی پیشانیش انداخت، همین که چشمهایش را تنگ و باریک کرد، به من حالی کرد که درون او به این آرامی که می نماید نیست. منتها از کلمات روان و خنده صورتش مطلبی نمی شد استنباط کرد. در جواب من گفت چرا چند سال پیش هم روز اینجا آمدم، اما خیلی سرسری تماشا می کردم. گمان می کنم که تابلوهای دیگری هم اینجا بوده که حالا نیست. با لحنی که سعی می کردم خونسردیم را نشان دهد گفتم مثل اینکه شما قیافه فراش مدرسه را هم به خاطر دارید، چون وقتی تشریف آوردید متوجه شدید که فراش ما عوض شده است. این پرده که ملاحظه می‌فرمایید تصویر آقا رجب نوکر استاد است که بعدها فراش مدرسه امان شد. آن دفعه که اینجا تشریف آوردید آقا رجب زنده بود و تنها کسی که از زندگی استاد اطلاع کامل داشت همان او بود، اما دیگر نیست و فوت شده. چند ثانیه مکث کردم و بعد آرام و ملایم گفتم و البته یک زن ناشناس که مانده است. دیگر موقع آن رسیده بود که من آخرین تیرهای ترکش خود را رها کنم. استوار و آماده به حمله ایستاده بودم. خیره به او مینگریستم و میکوشیدم کوچکترین ارتعاشهای روح او را حس کنم. زن ابروهایش را در هم کشید، لبانش را نیمه باز گذارد. میخواست دروغی بخندد. خنده در لبانش اما خشک شده بود. دیگر نمیتوانست مرا تحقیر کند و به بازی بگیرد. اما زبانش هنوز دراز بود. گفت عجب داستان شیرینی. و هیچ کس این زن را نمیشناسد؟ گفتم هیچ کس جز من این زن را نمیشناسد. دستهایم را
روی بخاری بلند کردم و به هم مالیدم و آهسته به سوی فرنگیس رفتم و چشم به چشمهایش دوختم. رنگم پریده بود. این بار افسون چشمهای من او را گرفت. زن ناشناس یک بار دیگر قوای از دست رفته‌اش را جمع کرد. بلند خندید، اما صوت خنده دیگر طنین نداشت. داشت وامیزد، داشت میریخت. از من میترسید، میخواست از من دور شود، اما قدمهای من سریعتر بود و او میکوشید دو دستی نقابی را که به چهره‌اش زده نگه دارد. در عین حال تعجب او دیگر آشکار شده بود. گفت چه میگویی که فقط شما این زن را میشناسید؟ آیا هرگز با او روبرو شده اید؟ یک قدم دیگر هم به طرفش رفتم. دیگر فاصله ما از هم 1 متر هم کمتر شده بود. زن داشت خود را میباخت، آرام و شمرده، در حالی که روی هر کلمه هم تکیه میکردم. به او گفتم بله، با او روبرو شده‌ام. چیزی نمونده بود به او بگویم با او روبرو هستم، اما دیدم زن هنوز از خود مقاومت میکند، هنوز اراده دارد و هنوز پشت نقابش پنهان است. از من رو برگرداند، نگاهش را متوجه تابلوها کرد و رشته سخن را سعی کرد عوض کند. اما خود سوالی که از من کرده بود، مبنی بر این که آیا او را میشناسم یا نه، میرساند که دیگر متزلزل شده بود و میخواست بداند که چه کسی سر او را فاش کرده است. پرسید خب پس نوکر استاد آن زن را به شما معرفی کرده؟ گفتم خیر، هیچ کس آن زن را به من معرفی نکرده، من خودم او را شناختم. پرسید چند وقت است که نوکر استاد مرده؟ گفتم 3 سال پیش فوت کرد. دارایی استاد در دست او بود و آنچه باقی ماند وقف اطفال آقا رجب است. گاهی البته که سکارش اینجا می آیند. پرسید این پرده ها مال آنهاست؟ گفتم نخیر، اینها را دولت همگی را خریده است. دیگه چیزی هم باقی نمانده و شاید تا چند سال دیگه اصلا همه پرده های استاد، همه کارهای استاد از بین برود. همین الان هم بعضی از اینها کپی است. شاگردان استاد می آیند و به بهانه اینکه می خواهند از روی آنها تابلو بکشند، تابلوها را می برند. اصل را می فروشند و کپی را بر می گردانند. کسی هم نیست که جلوی این کارها را بگیرد. کسی هم نیست که اساساً اصل را از بدل تشخیص دهد. با صدای در هم شکسته‌ای گفت جای تأسف است. حالا دیگه موقعش بود که من بگویم عجب، بالاخره برای تو زن مغرور و متکبر هم چیزی برای قابل تأسف بودن در این دنیا وجود دارد.